مرغکان مونتریال. در اتاقی تاریک اندر شبی به یاد ماندنی، در شهری زیبا و کشوری به وسعت دل عاشق، پسری خسته اما امیدوار، امید دل مادری پرهیزکار، به پشت لپتاپی قدیمی اما استوار نشسته و چشم از همه عالم بسته. مرغکان بغبغ بغو کنان بر آسمان ها کردن پرواز، ای بسا کاش بودم به سان آنان. ویزا و استودنت پرمیت ندارند آنها، به که چه خوشحالند آنها. به چه خوشحالند آنها، در دل هیچ غمی و نه در سر هیچ فکری، نه ملالی و نه فکر توشه و خشتی. ولیکن یک زمان آگاه تر به خودم میآیم که ای پسر، تو آنچه همه خوبان دارند یک جا داری. پس نه از تغییر به هراس و نه دلنگران فردا باش. آری بکوش تا که آن ندای دل را بسازی تو مانا. پس مرغکان سر شیدایی گر کردند بدینسان، بدان ز کوی دوست خبر آوردند که رها گردی چه آسان. نترس و مرد عمل باش، هان ای پسر بدرخش و نوید سحر باش. فرهاد.